सुन साइया तेरे इश्क दिया खैरा मंगिया هوری پدرت خیلی ناراحت بود. امروز باید به کمیته اجلاس جواب پس بده. لطفاً بهش یه زنگ بزن. خودت که میدونی این جواب پس دادن و چه شرایط سختی رو براش پیش میاره. پدرت نباید ناراحت باشه. هوری اون خیلی بهت وابسته است. به خاطر حال و روز تو خیلی اعصابش خورده. باشه بابا، اصلا بیا با همون دعوا کن، قیافه بگیر، هر کاری که دلت میخواد بکن. هوری لطفاً، بابات الان واقعاً به حمایت تو نیاز داره. یه زنگ بهش بزن خواهشم. فقط یه سلام کن. کجا میری؟ جمالو ببینم. من دارم باهات حرف میزنم. چی؟ دارم میگم به بابات یه زنگ بزن، یکم دلداریش بده. امروز یه جلسه خیلی مهم داره. بابا چه مشکلی داره؟ رفته آمد یا سمت جدیدش؟ اما اون همه ی آیندهش نابود میشه مامان. تو به خاطر اون پسره یلا قبا داری هر کاری که بابات امروز برات کرده رو فراموش میکنی واقعا؟ بقیه دخترها حتی اگه باباشون باشون حرفم نزده باشه هیچ وقت همچین رفتاری نمیکنن. اون دخترها حتی اگه این بز و گوسفندم بزرگ شده باشن یه دفعه قربونیشون نمیکنن. مثل من. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.